بگذر تو هم ز گناه من، تو امید من، تو پناه من، تو شکوه عشق زیاه من. من از غم تو گریختم، چه فسانه چه حکایته. من از غم تو گریختم، چه فسانه چه حکایته، که بقدر یک سر ماره بخیال تو به نگاه من، تو امید من، تو پناه من، تو امید من، تو پناه من، تو شکوه عشق زیاه من، تو شکوه عشق زیاه من. اگر این جنون گناه من است، بگذر تو هم ز گناه من، بگذر تو هم ز گناه من، تو امید من، تو پناه من، تو شکوه عشق زیاه من، تو امید من، تو پناه من، تو شکوه عشق زیاه من. سلام دوستای عزیز، سارا هستم و بسیار خوشحال هستم که با یک ویدیوی جدید در خدمت شما نازنین هستم. امیدوار هستم که جور و صحت سلامت باشین. ما کم گلون درد هستم، چند وقت میشه و می سرماخوردگی بسیار با مشکل مرا رها میکنه. امیدوار هستم که شما صحتتان خوب باشد و صدای ما مثل که همیشه بود نیست، یک کم تخریش دارم. امیدوار هستم که گوشهای زیبای شما را تخریش نکنه. دوستای عزیز در شروع ویدیو ما میخوایم از تمام شما نازنینا بسیار سپاسگزاری کنم برای از اینکه شما این کانال سپورت بکنین. با کامنت های زیبایتان شما مرا بسیار انرژی مثبت میتین. لایک لطفا فراموش نشه دوستای عزیز، و امیدوار هستم که این ویدیوها را از هر طریقی که شما میتونین معرفی کنین به دوستای دیگه تان، تا که کانالم چنان رشد کنه و دوستایی که در جستجوی امتر ویدیوها هستن این ویدیوها را به آسانی به دست آورده بتونن. ما یک تشکری بسیار به خصوص دارم از دوستای ما که این کانال مادی سپورت میکنن، عضو ممبرشپ ما هستن و امیدوار هستم که کسانی دیگه که میخواین که به درس‌های آنلاین ما اشتراک بکنن با ما بپیوندن تا که ما بتونیم یک گروپ شویم که درست بتونیم که درس‌های آنلاین داشته باشیم. هم ما احساس خوش داشته باشیم که ما دوستای ما را زیادتر میتونیم که کمک کنیم و بسیار کسا هستن دوستای عزیز بر من کامنت میگذارن که لطفاً به طریق آسانتر درس بدی. دوستای عزیز از این که آسانتر نمیشه، منتها هر کس یک سیستم متفاوت کار داره. امو طرز یادگیری هر انسان شکل متفاوت داره. به خاطر زمین است که هر انسان باید که یک راهنما داشته باشه، یک کسی داشته باشه که رو کمک کنه. از اون خاطر درس‌های آنلاین ما در خدمت شما گذاشتیم. روزهای یکشنبه ساعت 4 تا 5 به وقت اروپای غربی است. شما در این درس‌ها اشتراک بکنین
ممبرشپ بخرین، عضو ممبرشپ ما شوین. در ماه 25 رو عضویتش است. شما میتونین که دو بیاین و ما یک جا میپاریم که کدام سیستم، کدام طریقه تدریس برای شما مفید است و میتونین که یاد بگیرین. از اون خاطر ما این درسای آنلاین اصلا مد نظر گرفتیم. میریم دوستای عزیز یک جای شروع میکنیم. آهنگ خانم ژیلا تو امید من، تو پناه من، که من نفهم که کمپوزیتورش کی است، ولی من یک جای شنیدم که استاد جلیل زلاند کمپوزیتورش است ولی من او سایتی که دیدم اقدر مطمئن نبود. یعنی من مطمئن نیستم. شما اگر میفهمین لطفاً برای ما هم بگوین که ما هم مطمئن شدیم. و شعرش ما کاملا نمیفهم کسی کی است. اگر شما میفهمین ما را هم همچنان در جریان بانین دوستای عزیز. این آهنگ در راگ کماج جور شده، همونطوری که ما شما کل ما میفهمیم که ما مصروف تات کماج، راگ کماج هستیم. شاید یک آهنگ دیگه هم دمی راگ ما داشته باشم یا دمی تات داشته باشم. بعد از میریم یک راگ دیگر شروع میکنیم. و دی آهنگ اردو گه استفاده شده. یعنی آهنگ کلاسیک نیست، راگ از خود برآمده، از مو چوکات خود برآمده و گه اردو گه در اینجا استفاده شده دی آهنگ. میریم دوستای عزیز یک جای شروع میکنیم. دوستای عزیز اگر شما راگ کماج انوس نمیشناسین، ویدیویی که ما تهیه کردیم و این لینکش در بالا میمانم، شما او را حتما ببینین. پیش از اینکه این آهنگ میبینین، آموزش آهنگ میبینین، شما او را اول ببینین که یادگیری آهنگ براتون آسان تر شود. خب ما ایده میخواییم که از دی بخوانم. سگه ما پا دا نیسا سانی دا پا مگره سا تو امید من، تو پناه من، تو شکوه عشق زیاه من. اگر این جنون، شما دیدین که اردو گه استفاده شد اینجا. اگر این جنون گناه من است، بگذر تو هم ز گناه من. تو امید من، تو پناه من. آهنگ از اینمی دی میجر کورد شروع میشه، اما معکوسش این ورژن اینی پا میایه از میدل اکتیف د لاور اکتیف اینطور و آهنگ از پا شروع میشه، از لاور اکتیف. تو امید پس اگر تو امید من، تو پناه من. تو امید من، تو پناه من. تو شکوه عشق زیاه من. اگر این جنون گناه من است، بگذر تو هم ز گناه من. تو امید من، تو پناه من. ملودیش امی خود آهنگ است.
اینمی میلودیش است. انتره همچنان از اینمی دی میجر کورد شروع میشه و انتره همچنان از پش شروع میشه. پیشتر آستایی از پش شروع شده بود اما از لاور اکتیو این دفعه انتره از پش شروع میشه ولی از میدل اکتیو. منو از غم تو گره خودم چی قیامت چی حکایت منو از غم تو گره خودم چی قیامت چی حکایت که بقدر یک سر مورایه ز خیال تو به نگاه من دونید من تو پناه من. همراه یک انگشت. منو از غم تو گره خودم چی قیامت چی حکایت منو از غم تو گره خودم چی قیامت چی حکایت که بقدر یک سر مورایه ز خیال تو به نگاه من تو امید من تو پناه من. آهنگ پس دوباره سر از اینمی دی میجر کورد استارت میشه. همین تمام آهنگ بود دوستای عزیز. ما یک آلابی که در شروع خواندیم این قسم است که این برازی است که هوای همی راگه جمع بسازیم برای گوش شنونده. دوستای عزیز در این ریتم گدر استفاده کردیم. میریم با تمپوی سی ایره یک جای تمرین میکنیم.